واسه کام نمیده، مزش پریده، طعمش تکراریه، سیاه سفیده، بودن اجباریه. این زندگی مفلوک که خورده، هر لحظه‌اش جای فرصت کمینه. توی تارم گیر کردم تنیده، دل اسم تنفسم حک ضعیفه، کمی کاهم گلی خونم طویله، احتیاط کنم بیشتر تپیده. اگه روباه برد چرتم رو شیره، توی فکرم اوج بیرون از پیله، داشتم باور به خوبی از طریقش. آفتاب لب دریا سوراخ نمیشه، همه چی داشت خوب به پیش، اما یه مشلاشی کیر زدن به روز عروسیم. توی ذهنم یه رد کبودی و انتقامی که نبود در رد قبولی، بیگناهی من و همسرم و تصویر خراب مرده کادو پیچ. چقدر دلم میخواست همه چی و عوضی، تاوان دعوت هرزه و حرومی، کپک زدن از تهم ششام تا که چشمامو باز میارم به یاد، صرف جویی کردن مصرف هوا تا صبح پلک نزدن و دوختن به تا. کلی عوض بعد ساختن حفاظ، یه چیزی و بساز به یادگیری نباز. قبل از دویدن پام پیچیده، به نگی دیگه شبکه چند اخبار. درگیر یه بود روانیم، هشدار واسه من 5 روز 7 روز هفته، کم کار رمق رفته، حوصله انبار، تلمبار حس خوب جستجو با ردیاب، کمیاب. اگه از ایدا کم بیارم چی؟ اگه ته بکشم چی؟ اگه نتونم حسم و توی موزیکا روی ورقه ها بیارم چی؟ توی این چند سال پوچی همدمه، رک بگو اگه صدا قهقه هم کمه. تموم حواسم پرت حرفم و تنها میدم واسه آینده رپه، تنها میدم واسه آینده رپه. آبها رو میسازم واسطی عکس از من ایستادنم، تا ته رسوندم نقطه خودمم، تا خلق نوشته جمله و بیت و میکس و ضبط، همه کار خودمم، خدای رکمم، عدم رپ کند از کلکم، مأموریت شب شعر گوش بدنم، مزم تلخ گذشتم کفنم، مو به تنم سیخ مرور بشه عقبم، یه جوری زندگی خوبتر بمیرم. اگه روحم وجود پرواز به بالا نشم و نگاه کنم و رو سفیدم، دارم ایمان چون کارم و تنشم، تموم سختی تقاصداد جهشم، خربز لرزش حبس ابد، دیگه هرچی میخواد بشه بهش برسم یا نرسم، اما میرسم.